من دو سه تا نکته رو برمیگردم به صحبت فروغ عزیز. دو سه تا نکته رو خیلی دوست دارم اینجا بگم. ما چند تا مشکل داریم در این باره. در واقع اینکه چرا صدای زندانیان سیاسی یا حتی غیر سیاسی بعضن بعد از مرگشون به گوش ما میرسه با تمام تکنولوژی و تمام در واقع ابزار ارتباطات رسانه‌ای که الان ما داریم، پلتفرم های سوشال مدیا. فکر میکنم یه مقداری هم باید سازمان های حقوق بشری حساستر عمل بکنن و فقط منبع خبریشون اخباری نباشه که خود جمهوری اسلامی بخوان استناد کنن. اجازه ندارن. من با نماینده صلیب سرخ جهانی صحبت کردم تو ژنو، اجازه ندارن. گفت اگر ما از بیشتر از یک حدی بخوایم اطلاع رسانی کنیم دیگه اصلا به ما اجازه نمیدن. همین مسئله هم در واقع این کاتگوریایی که اینها مثلا سازمان عفو بین الملل بود اخیرا یک گزارشی راجع به ایران آورده بود بیرون که مثلا ساسان نیکنفس، زندانی پادشاهی خواهی که در زندان به علت عدم دسترسی به دارو و بیماری هایی داشت و وکیلش ماها بود و خانوادهش ماها بود که اینها دنبال این بودن که این زندانی رو بتونن براش مرخصی استعلاجی بگیرن، از بین رفت. وحید صیاد نصیری که در واقع اصلا اسمش و صداش زمانی شناخته شد بعد از مرگش بود، در کنار اون چرا بیشتر کسانی که در واقع فقط صدا هستن، یعنی شما ببینید اکثر کسایی که در این چند وقت اخیر دستگیر شدن و همون خانم هایی که آقای علیزاده به درستی اشاره کردن که از زندان میان، مثل خانم سهیلا حجاب یا مثل خانم سمانه نوروز مرودی، خانم سمانه نوروز مرادی زمانی که خارج شد در همون مرخصی استعلاجی کوتاش اومد و تشکر کرد از کسانی که صحبت کرده بودند و شجاعانه بود واقعا حرکتی کرد. و همینطور خانم سهیلا حجاب. من فکر میکنم وظیفه ما فعالان مدنی و همینطور پلتفرم های رسانه ای این هستش که واقعا صدای زندانیایی باشیم که الان از داخل زندان سعی میکنن پیامشون رو به خارج برسونن.